وقت بخیر، خوش آمدید به خبرهای مهم این هفته با من امیرا محمدی از چینل کابل وقت. مولوی ندام محمد ندیم میگوید متحد به پیشرفت عصری‌سازی تحصیلات عالی در کشور است. سرپرست وزارت تحصیلات عالی امروز در کنفرانس ملی تقویت تحصیلات عالی یادآور شد که رهبری این وزارت متحد به پیشرفت و عصری‌سازی تحصیلات عالی در کشور است. با گزارش آژانس باختر در این کنفرانس که با حضور شمار از مسئولان حکومتی، رئیسان و نمایندگان پانتون‌ها و نهادهای تحصیلات عالی دولتی و خصوصی برگزار شده است. وزارت اطلاعات و فرهنگ از روز جهانی زبان مادری بزرگداشت به عمل آورد. با گزارش خبرنگار آژانس باختر در نشستی که به همین مناسبت برگزار شد، معین و شمار از رؤسای وزارت‌ها اطلاعات و فرهنگ، رئیس عمومی اداره امور، استادان، شاعران و نویسندگان حضور داشتند. کار 11 پروژه نیمه تمام در سال آینده از سر گرفته می شود. امارت اسلامی افغانستان در نظر دارد که در سال آینده هجری خورشیدی کار 11 پروژه نیمه تمام را در کشور آغاز کند. معاونیت اقتصادی ریاست الوزراء امروز با نشر خبرنامه گفته است به اساس فیصله یک کمیسیون اقتصادی برای 11 پروژه نیمه تمام در سال 1402 هجری خورشیدی بودجه مشخص شده است و کار آنها به زودی آغاز خواهد شد. وزارت اطلاعات و فرهنگ در پل سوخته که حالا به نام پل خوشبختی نامگذاری شده است، نمایشگاه دائمی کتاب را ایجاد می کند. مهاجر فراحی معین امور نشرات وزارت اطلاعات و فرهنگ از پل سوخته تا چندی قبل به مکان محتاطین شهرت داشت و اکنون به یک مکان فرهنگی مبدل شده از دیدن کرد و گفت وزارت اطلاعات و فرهنگ تلاش دارد تا در زمینه نمایشگاه‌های کتاب را به طور دوامدار برای مردم بخصوص برای جوانان در این ساحه فراهم کند. تشکر از توجهتان به اخبار مهم این هفته. تا خبرهای مهم هفته بعدی، الله نگهدارتان.